الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و بینندگان عزیز محترم اگر چنانچه سوالات شرعی رو داشته باشن میتونن با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامشون ارسال بدارن تا در برنامه بعدی ما به پاسخ به اون بپردازیم. سوالاتی در روی میز قرار داره که انشاءالله برنامه‌مون آغاز میکنیم با سوالی که از طرف خواهری بیان شده ظاهراً که میفرماید اگر خانمی پشت ناخنش رو لاک زده باشه با این حالت بخواد نماز بخونه آیا نمازش درست هست یا نه؟ بله. اولا قبل از که ما به سوال بپردازیم جوابش رو بخوایم بیان کنیم میگیم که اولا تجمل و زینت کردن برای شوهر باز خودش یک عمل بسیار نیک و یک عبادت به حساب میاد و درش اجر و ثواب هست، چنانچه از بزرگان ثابت شده که میفرمودند که ما هم برای همسرانمون خودمون رو به هر حال زینت میدیم، یعنی تجمل میکنیم، لباس خوب میپوشیم و لباس قشنگ معطر میکنیم خودمون، همچنان که دوست میداریم خانم‌هامون برامون اینطور باشن. ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف، درسته؟ و اینا باز حقوقی دارن همچنان که حقوق بر آنها نوشته شده در قبال همسرانشون. پس ما هم همچنین وظیفه داریم که برای اونها به هر حال اون چی ما از اونها میطلبیم ما هم در حق اونها به اون صورت باشیم. پس تجمل و زینت کردن و لباس خوب پوشیدن و به هر حال تمام اون چیزی که خانم ها به هر حال به کار میبرن در زیبا نمودار کردن به هر حال اندام و خودشون، اینها طبعا اینها مستحب است برای شوهر، اما نه اینکه ما برای شوهر خیلی عادی باشیم و از تزیین به هر حال دوری بجوییم، اما برای سر کار رفتن یا برای بازار رفتن یا برای عروسی شرکت کردن دیگه ما به هر حال کوتاهی نکنیم در این بار. این امری است که متاسفانه امروزها ما میبینیم و این عکس اون چیزی است که مطلوبه از اونها. درسته؟ حقیقتش اینه که اونها میبایستی برای شوهرانشون کار کنن، نه برای بازار و جای دیگه. این مسئله اول. اما مسئله دوم که خواهرمون بیان کردن که لاک زدن آیا این نمازشون درست هست یا نه، به هر حال ایشون این حالاتی داره خواهرم که حالا در سوال شما بیان نشده. من این حالات رو براتون میگم، حالا کدام درست بوده و در کدام هست که نماز به این صورت درست نیست. مثلا اولا اگر فردی وضو داشته، وضو گرفته، وضوش کامل بوده، بعد رفته این کار رو یعنی لاک زده به ناخنهاش و با این حالت که هران لاک وجود داشته بر انگشتانش و همچنین وضو هم داشته، رفته نمازش خونده. درسته؟ این وضو داشته، لاک زده، بعد رفته نمازش هم خونده. خب نمازش درسته، مانعی ایجاد نمیکنه، زیرا که وضوش درست بوده دیگه، وضوش باطل نشده. وضو داشته و رفته الان هم نماز خونده، مانعی نیست و وضوش نمازش کاملا صحیح است و درست است. حال اگر وضو داشته، لاک زده، اما قبل از نماز وضوش باطل شده و رفته برای نماز وضو بگیره. درسته؟ خب قبل از نماز رفته برای که حالا تجدید وضو کنه، رفت دستشویی با همون حالت، با وجودی که قبل از که پاک کنه از ناخنهاش همون رنگی که به کار برده وضو گرفته، با همون حالت وضو گرفته بخواد نماز بخونه. طبعا اینجا چیه؟ وضوش کامل نشده، بنابراین
لزوما نمازش هم چیه درست نیست چون زیرا که وضوش درست نیست. حالت دیگه هست که ایشون وضو نداشتند لاک زدن، درسته؟ الان وضو میگیره و بخواد نماز بخونه، باز هم چیه وضو نداره و نمازش طبعا نمازش هم چیه صحیح نیست. در این یک حالت نمازش درست بود و این در دو حالت دیگه چیه نمازش درست. اینجا طبعا اونجا وضو داشته لاک زده، بعد وضوش باطل شده، خب سزاوار بود که پاک کنه اینو وضو کامل بگیره، درسته؟ مرحله دوم طبعا مرحله سومش این که اصلا وضو نداشته لاک زده و وضو با همون لاک بازم قرار داره رو ناخنش رفته وضو گرفته که بازم چیه وضوش درست نیست و کامل نیست و بنابراین نمازش درست نیست. زیرا که خداوند از ما خواسته وقتی میخوایم نمازمون رو بخونیم حتما میبایستی وضو بگیریم. یعنی ببین مشخص کرده یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم و ارجلکم الی الکعبین. حدود رو معین کرده. صورت اون چیزی که من شما به عنوان صورت میشناسیم و معروف هست برایمون، همون صورت هست که به هر حال میبایستی شسته بشه در وضو. دست‌ها همچنین تا مرفق در هر دست باید شسته بشه. یعنی اگر موانع پیش بیاد که آب نرسه، شستن یعنی جریان دادن آب بر عضو، جریان کردن آب، مرور کردن آب بر عضو، سیلان کردن آب بر آن عضو، شستنش یعنی این، درسته؟ نه این که دست خیس یا دست تری بکشیم، مس میشه اینجا. پس اگر موانعی وجود داشته باشه در عضو و آب جریان پیدا نکنه در قسمت از این اون چیزی که قرآن بیان کرده در دست مثلا، پس وضو کامل نشده. پس اگر وضو کامل نشده باشه یعنی نماز هم درست نیست. این مانع البته احتمال داره که این مانع شرعی باشه. مانع شرعی چطور هست؟ مگر شرعی و غیر شرعی هم وجود داره؟ بله. شرعی اون چیزی که شریعت اون رو عذر دونسته. به عنوان مثال هر کسی دستش بنا به بیماری زخم چیزی که هست مانپیچی کرده، درسته؟ طبیعی است که آب اونجا فرا نمیگیره، آب اونجا جریان پیدا نمیکنه، درسته؟ مانعی وجود داره که آب نمیرسه به دست، به محل، به عضوی که میبایسته شسته بشه در وضو. خب این میشه عذر شرعی. خب کاری نمیشه کرد که اینجا بازم برای تکمیل این مکمل این وجود داره حکم دیگری که همون تیممه. اما اگر این وضو شرعی نباشه، یعنی ضرورت نباشه، یعنی مانع شرعی نباشه، ضرورت نداشته باشه که وجود، مثل همین حالا رنگ‌هایی که لاکایی که شما زدین بر ناخنتون مثلا، درسته؟ پس این حتما میوسه چیه؟ باید اون رو از بین برد، پاک کرد تا آب حتما بهش برسه که وضو درست بشه. اگر این یک رنگ لایه نباشه که مانع بشه از نفوذ آب یا از رسیدن آب به اون محل، رنگ تنها باشه مثل حنا، اینجا مانع ایجاد نمیکنه. اون رنگی است آثاری از یک چیزی که به کار بردن، درسته؟ حالا یک ماده به کار بردن، آثارش باقی مونده روی پوست بدن شما، حنا، مانعی نداره. پس این رنگ حنا در دستتون باقی مونده، این مانعی ایجاد نمیکنه در نرسیدن آب، بلکه آب فرو برها آب همه جا میگیره و درست هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک از اسفار اصحاب رو مشاهده کردن که با عجله وضو گرفتن، پشت پایشون آب نگرفته بود. یعنی اون مکانی که قرآن گفته الی الکعبین ارجلکم الی الکعبین که آب باید بگیره، آب نگرفته بود. رسول الله فرمود که وای للعقاب من النار، وای بر اون کسانی که پشت پایشون چیه؟ آب نگرفته، وای یعنی اون عذاب جهنم. خب بترسید از عذاب جهنم بر اون کسانی که عبادت رو درست انجام نمیدن، تساهل دارن، درسته؟ پس حتما میبایستی آب بگیره. بله. پس شما نمازتون اگر وضو داشتین درست هست، اگر وضو نداشتین نمازتون به این حالت یا بعد وضو گرفتین و اینم رو ناخنتون بوده، حتما نمازتون میبایستی اعاده کنین، درسته؟ یعنی میبایستی چیه؟ قضا کنید الان دیگه. یه سوالی درباره نماز، سوال جالبی است که میفرماید من
اگر کسی در نماز واجب یعنی فرض باشه، نماز ظهر یا عصر اینا، خب بعد تلفن بیاد و این تلفن من منتظرش هستم، ضروری هست که میبایستی جواب بدم و آیا من میتونم نمازمو قطع کنم یا نه؟ میگه من این برام پیش اومده نمازم قطع کردم و الان دلهوره دارم که من گناه داشتم، گناه کردم، زیرا که بعد نمازمو قطع کردم، با وجود اینکه بعد از اون میگه بعد از تلفن نمازم رو باز خوندم، یعنی از نو ادا کردم. حالا گناه هست، آیا من گناه دارم در این باره یا نه؟ ببینید فقها و حتی محدثین، امام بخاری رحمه الله در صحیح بخاری یک بابی داره که کسی که در نماز باشه مثلا حیوان سواری که داره ازش فرار کنه، خب میگه که چی کار کنه؟ خب میگه که میتونه نمازش رو رها کنه، بره دنبالش اون رو بیابه. و از بزرگان باز زیاد فرمودن که اگر دزد بیاد به هر حال دزدی کنه و شما در نماز باشین، شما میتونید که نمازتون رها کنید و دنبالش برین تا وسایلتون رو ازش بگیرین، به هر حال اون رو فرار بدین. و ابن حجر رحمه الله میفرماید که این دلیل است بر فقها که میفرمایند اگر قرار باشه انسان ضرری بهش برسه میتونه چیکار کنه؟ نمازش رو رها کنه. در کتاب فقهی معمولا آوردن که انسان وقتی طبعا نماز قطع کردن حرام هست و جایز نیست و گناه داره، مگر اینکه ضرری به انسان بخواد وارد بشه، انسان میتونه دفع کنه و اگر نیاز باشه نمازش رو قطع کنه. در احادیث اومده که چند چیز است که انسان نمازش رو میتونه قطع کنه و بره اون کارها انجام بده، مثلا مار هست بره بکشه، عقرب هست برو بکشه. و احادیث اومده که به هر حال اجازه داده که انسان نمازش رو قطع کنه، بره کارهایی رو انجام بده. استنباط این شده که اگر ضرری داره ایجاد میشه و برای دفع این ضرر انسان مجبور هست که نمازش رو رها کنه، احیانا مانی نداره، گناه نداره، جایز هست و احیانا واجب هم خواهد بود. اگر فکر کنید که بچه شما در روی سقف در بامی به هر حال نماز بستین، بچه حالا حرکت کردید نزدیک است که چی بیفته پایین، یعنی که به هر حال وسایل برق اونجا گذاشته، بچه میخواد بره نزدیکش که احتمال برق گرفتگی داشته باشه، برای شما اینجا واجبه که ازش چیکار کنید؟ ازش محافظت کنید، بچه رو برگردونید. کسی نابینایی هست به هر حال، حالا راه اشتباه داره میره، شاید احتمال سقوطش هست، احتمال به هر حال اینکه خطر تهدیدش کنه وجود داره، لازم هست که شما چیکار کنید؟ اون رو راهنمایی کنید، دستش رو بگیرین. حتما اینجا براتون واجب میشه، زیرا که نفس یک انسان داره مهدد هست به خطر. اینجاست که براتون واجب میشه که شما چیکار کنید؟ اون رو نجات بدید. پس هر جا اگر مفسده قرار شده انسان رو، خطری رو انسان رو تهدید کنه، مفسدی به بار بیاد، شما واجبتون هست، لازمتونه که چیکار کنید؟ اینجا دفاع کنید، نمازتون رعایت کنید. و اگر داره به هر حال منافعی از دست میدید، همچنین لازمتونه. ببخشید ظاهرا یک میان برنامه داره، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود. این که منتظر تلفنی بودن که باعث شده بود به هر حال نمازشو قطع کنه و ایشون در سوالشون بیان کردن که اگر این جواب رو نمیدادن ضرر متحمل میشدن، حالا آیا گناه داره یا نه. به هر حال با اون مباحثی که قبل از این بیان شد ثابت میشه که گناه ندارین ان شاء الله و جایز بوده براتون، یعنی ضرورت ایجاب کرده که این کار رو انجام بدین. در این حالت براتون جایز بوده که این کار کنید، زیرا اگر نمازتون قطع نمی‌کردید، چنانچه برادرمون خودش نوشته، این مصلحت رو از دست میداد، این فایده رو از دست میداد یا ضرری به هر حال میکرد در مال دنیا، برای چیزی که به هر حال میبایستی داشته باشه. پس شما کارتون درست بوده و گناهی هم ندارین و اینکه قضا کردین کارتون بسیار صحیح بوده و لازم بوده که نمازتون رو اعاده کنید، نه قضا، چیزی که در وقت بوده. به هر حال شما کارتون صحیح بوده و هیچ چیزی
متحمل نخواهید بود. بله. برادرمون پرسیدن درباره حکم حالا دست گرفتن که چی هست، آیا سنت هست یا نه. ظاهرا خصوصا امروزها که به هر حال دستور داده شده که انسان پرهیز کنه از دست دادن و سلام کردن همراه با دست یا رو بوسیدن یا سینه زدن، اینها نهی کردن به خاطر همون بیماری کرونایی که وجود داره. متاسفانه امیدوارم که به هر حال امت در امان باشن و خداوند این رو به هر حال علاجشو میسر کنه. حکم این دست دادن میخواد ببین، عموما دست دادن از آداب سلام کردن هست هنگامی که شما سبب انتقال اون چیزی که انسان ازش میترسه نباشین. درسته؟ اگر شما قرار شده که با این سلام کردنتون فرد ضرر ببینه، خب این برعکس اون چیزی است که و اون مقاصدی است که طبعا سلام کردن در بر داره. ببین مقصود از سلام کردن و دست دادن در اصل اطمینان خاطر حاصل کردن اون فرد هست از طرف شما که شما دارین دست حالا دوستی بهش میدین و احساس امنیت کنه در مقابل شما که شما خطری ندارید براشون، خطری رو براشون ایشون رو نداره، تهدید نمی کنید، بلکه معناش اینه. حالا اگر قرار شده از این دست دادن شما بیماری، یعنی فرد به بیماری مبتلا بشه، خب این برعکس اون چیزی که اسلام در نظر گرفته از نسبت به دست دادن و سلام کردن دیگه. درسته؟ پس اینجاست که اگر نه تنها یعنی احساس امنیت نکنه بلکه احتمال خطر و تهدید وجود داشته باشه، خب حرام است که شما این کار کنید. درسته؟ پس دست دادن و سلام کردن خودش مستحبه، خودش درست هست، اما زمانی که همراه با سلامتی باشه. درسته؟ این مقصد رو برسونه که طرف احساس امنیت داره میکنه از وجود شما، از حضور شما. درسته؟ اما اگر دست دادن شما به معنای یک نوع تهدید باشه و احتمال تهدید درش باشه، طبعا این جایز نیست و این صحیح نیست. پس امیدوارم که جوابتون رو داده باشیم. حالا کار نداریم که حالا فرمودین، بله خب بدون شک مانوی را فرمودن که مصافحه سنت است و مجمع علیه، اجتماع دارن که انسان سلام کنه، اما اصلا این در زمانی که انسان احساس خطر نکنه و خطر اون رو تهدید نکنه با این فعل من و شما. برادری میفرمایند که در حرم مشغول طواف بودم، طواف عمره، یعنی طواف در عمره بوده یا در حج بوده، میگه طواف به جا می آوردم که نماز مغرب اقامه شد. هر روز طوافم مونده بود، تمام نشده بود. خب منم میگه به هر حال با امام نماز خوندم اونجا، بعد نفهمیدم چیکار کنم. آیا حالا طوافم قطع شده، باطل شده یا نه؟ به هر حال میگه من طواف رو از نو شروع کردم، از اول طوافمو به جا آوردم. آیا این کار من درست بوده یا نه؟ طواف هم همانند نمازه. ببینید همون شروطی که نماز داره طواف هم داره، یعنی جمهور علما بر این البته، مثلا حالا طهارت داشتن یعنی قصد، یعنی وضو داشتن هست. انسان جمهور علما بر اینه که طواف بدون وضو صحیح نیست، گناه هست. انسان حتما میبایستی در هنگام طواف وضو داشته باشه و همچنین به هر حال پشت سر هم بودن، همچنان که رکعات نماز پشت سر هم هست. نماز 4 رکعت رو در نظر بگیرین، درسته هر رکعتی مستقل هست با رکعت بعدی، اما جمله 4 رکعت نماز ظهر رو تشکیل میدن. همچنین طواف هر دور یک دور به حساب میاد که 7 دور رو یک طواف کامل به حساب میاد که اجر درش هست و درش نوشته میشه. پس از این جهت همانند همدیگه هستن، بجز این که در طواف شما میتونید صحبت کنید، شما دارید حرکت میکنید
که طبعا این حرکت لازم هست برای حصول اون عبادت. همانند نماز که دارید حرکت میکنید به بالا و پایین رفتن و رکوع و اعتدال و سجده و اینا، درسته؟ پس میشه درش صحبت کرد و میشه درش نوشید، آب خورد، اما در نماز این چیزها وجود نداره. همچنان که پس وضو گفتیم از شروط صحت این عبادت هست به حساب میاد نزد جمهور علما، همچنین پشت سر هم انجام دادنش. گفتن که تا زمانی که این فاصله نیفته درسته. اگر فاصله بیفته که عرفاً این فاصله زیاد باشه، بازم برمیگردیم به عرف، درسته؟ که اگر این عرف فاصله زیاد باشه عرفاً میگیم که حالا طواف باطل شده و میبایستی از نو خوند. اگر این زیاد نباشه معنی نداره. اما استثناءاتی بازم وجود داره. مثلا همچنان که برادرمون نوشتن نماز اقامه شده، درسته؟ خب نماز واجب هست، با امام دارن میخونن و اونم در مکه و این فیض رو از دست میبرین شما، درسته؟ این ثواب. پس نماز جماعت خوندن اینجا چیه؟ خب لازمه دیگه تا اینکه نظمم به هم نخوره. پس شما اقتدا میکنید به امام، طوافتون فکر کنید الان شما 3 دور زدین، دور 4م بوده که حالا به یک مکان رسیدین اقامه شد. خب نماز بسین، حالا بعد از سلام دادن شما میتونید طوافتون رو کامل کنید. حالا چطوری؟ یکی از راهش این بود که خودش نوشته اینجا که میگه من نفهمیدم چیکار کنم، اومدم از اول شروع کردم. طبعا برمیگرده به حجر الاسود و از حجر الاسود شروع میکنه، اول و دوم و سوم تا اینکه 7 دور کامل کنه، درسته؟ این یکی از راه هاست که خودشون انجام دادن. اما شاید صحیح ترش این می بود که این فرد حرکت دورانی که انجام داده، طوافی اشواطی که به جا آورده، دوری که زده، اول و دوم و سومش خب محسوب هست و صحیح هست و درست بوده. کافی بوده که بعدهاش رو به جا بیاره. 3 تا انجام داده، میباسه 4 و 5 و 6 و تا 7 چیه انجام بده. حالا از کجا شروع کنه؟ از همون جایی که استاده که نماز خونده. این برمیگرده که از کجا ایشون از طواف خارج شدن، قصد خروج کردن از طواف برای نماز خوندن. از همونجا که ایشون خارج شدند، درسته، باید از همونجا شروع کنه و کامل کنه. خب شاید برای بعضی افراد که این حکم رو ندونن براشون مشکله. فکر کنید که حالا در اثر شلوغی اینها ایشون قصد کردن که بیان تو صف نماز، به هر حال بردنش به اون طرف مثلا، درسته؟ براش مشکلی که بفهمی که از کجا شروع کنه، همونجا شروع کنه یا نه. شاید بهتر و ترجیح داده بشه این که ایشون این نصف شوط رو برگردونه به اول، یعنی بیاد به حجر الاسود، از همون حجر الاسود به آن برای حرکت 4م حساب کنه. 3 تاشو انجام داده، در نیمه سوم بوده، 4م بوده، نیمه 4م بوده که نماز اقامه شده، درسته؟ ایشون برمیگردن به حجر الاسود و حجر الاسود رو شروع میکنن برای چیه؟ 4م، حرکت 4مش. و این شاید بهتر و افضلتر بود. یعنی اون نمازش کاملا درسته، صحیح هست. طوافای اول و دوم سوم که قبل از نماز مغرب انجام دادن باز درسته و ما بقیش رو چیه بر اون منوال میره انجام میده. بله، برمیگردیم به سوال بعدی که از طرف باز از دوستان اومده که میگه ما چند نفر هستیم که در محل کارمون صندوقی ایجاد کردیم، هر نفر ماهی مبلغ معینی در اون واریز میکنیم و آخر ماه طبعا با قرعه به نام هر کسی که بیفته اون مبلغ رو برمیداره. آیا این عمل ما درست هست یا نه؟ این هنوز نیاز به توضیح داره واقعیتش. خب قسمت اولش این که شما جمع شدید و با هم یک تعاون کردید و همکاری کردید و مبلغی رو گذاشتین تا اینکه وقتی که به هر حال جمعی بخوان مبلغ روی هم بذارن، این مبلغ شاید مبلغ خیلی خوب باشه که یک کمکی کنه به فردی که نیاز داشته باشه. درسته؟ این در مرحله اول کار بسیار مناسب، بسیار خوب، بسیار ممدوح که شما جمع شدید و مقدار رو میذارید با هم که حالا یکی از افراد
بتونه ازش استفاده کنه. این قسمت اولشه. قسمت دوم که شما نفرمودید که حالا قرعه که انداخته بشه، حالا اون فردی که قرعه به نامش افتاده آیا در مرحله بعدی مشارکت داره یا مشارکت نداره در قرعه؟ اگر که این فردی که قرعه به نامش افتاده خب در مراحل بعدی شرکت نداره، بلکه اون چیزی گرفته داره برمیگردونه به صندوق که برادران دیگه استفاده ببرن، کاملا درسته و صحیح هست و هیچ مانع شرعی وجود نداره درش. یک نوع تعاون هست، همکاری هست که انسان اون چیزی که اضافی داره تا اندازه یا مقداری که از اون چیزی که اضافی داره از مخارج اینها چیکار میکنه؟ به هر حال در یک محل، در یک جایی، در یک صندوق میذارن و دیگران ازش استفاده میکنن و برمیگردونن. درسته؟ ربایی هم نیست درش و یک تعاون هست و همکاری هست. و تعاونوا علی البر و التقوی، کار نیکی است. اما اگر اینکه نه، اینجا داره شامس رو شما ورق میزنین، مثلا حالا ما 10 نفر هستیم، هر نفر ماهی مثلا 100,000 تومان میرزن به صندوق، ماهی مثلا شاید 1,000,000 تومان در بیاد. الان اسم نویسی میشه، قرعه میاندازیم به انام کی در بیاد. درسته؟ ماه بعدی هم همون تعداد افراد، همون 10 نفر باز قرعه به هر حال میدونیم ببینن با اسم چه کسی هست، چه کسی شانسش خوبه ببره. هر کس برد مال خودشه. درسته؟ این که تعهدی داشته باشه و برگردونه و فلان باشه به صورت امانت باشه، نه، چنین چیزی نیست. این صحیح نیست، این غلطه، این حرامه، این همون رباست. این اکل اموال الناس بالباطل گرفتن هست. ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. درسته؟ اینجا صحیح نیست. پس این که انسان با هم مشارکت داشته باشن و به عنوان امانت برداره و برگردونه، دور بزنه، هر کسی در یک ماه بگیره تا اینکه کامل بشه دور، این درسته. اما اینکه کسی برداره و برنگردونه، این کاملا غلط هست و صحیح نیست. دارن ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه‌مون ان شاء الله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. سوالی هست، سوال بعدی ما که برادری یا خواهری سوالشون رو به این صورت گونه مطرح کردن که ما 3 فرزند هستیم، یک پسر و 2 دختر. میگه که پدرمون فوت کرده و مادر بزرگمون با ما در ارث شریک می باشه. بله، ما برای اینکه منزلمون بمونه و حفظ بشه از مادر بزرگمون خواستیم که از حق خودش در منزل ما گذشت کنه، یعنی از میراث بگذره، میراث پسرش، و در مقابل ما از نصیب پدرمون در منزل ایشون به هر حال تقاضایی نداشته باشیم و ایشون قبول کردن. و قبل از این که میگه به هر حال ما تنازل بدیم، این مادر بزرگمون فوت کرده، آیا الان واجب ماست که براش تنازل بدیم یا نه؟ بله، سوال زیبایی است. یک برنامه میراث هست و عفو و گذشت و تعامل، چند موضوع با هم در یک سوال طبعا تداخل پیدا کرده. میدونید که مادر هست، اگر پسرش فوت کنه ارث میبره ازش دیگه. بچهای پسرش میخوان که اون خونه منزلی که دارن، مادر بزرگشون خب اگر باشون باشه طبعا عموهاشون اینها دیگه فردا اگر فوت کنه شریکشون میشه در این مال پدریشون در منزلشون، یعنی از نصیب مادرشون اگر بمیره مثلا. درسته؟ میخوان که حالا چنون چیزی نشه، مال خودشون باشه، کسی شریکشون نباشه، عموها و عمه و اینا. میگه خیلی پس تعاملی با یک تبادل اموال باشه، کالا باشه، معامله‌ای باشه. مثلا به مادر بزرگشون گفتن، میگه که از حقشون بگذره و مادر بزرگ قبول کرده، به شرطی که گفتن، ایشون خودشون گفتن که ما از حق پدرمون در منزل شما بگذریم. درسته؟ نصیبی که هست براشون. حالا اولا این که مادر بزرگشون در نصیب پسرش، از ارث پسرش نصیب داره در منزلش، درسته. یک ششم
مال پسرش که جزء از منزل باشه مال مادرش به حساب میاد دیگه، که مادر بزرگ بچه ها باشه. درسته؟ این مرحله اول. مرحله دوم، اولا بغض نظر از اینکه این معاملتون صحیح هست یا باطل، المسلمون علی شروطهم، شما با مادر بزرگتون صحبت کردید که ایشون تنازل بدن در حقی که از زمین شما دارن، از منزل شما دارن. درسته؟ شما فرمودید که ایشون قبول کردن. حالا که ایشون فوت کردن میگه که ما هنوز تنازلمون تموم نشده بوده مال اونها. درسته؟ بغض نظر از اینکه حالا این صحیح باشه یا صحیح نباشه که ثابتش خواهم کرد، میگم خب المسلمون شروطهم، شما با مادر بزرگتون صحبت کردین که ایشون تنازل بدن و حق و ادعا نکنن، حق مشارکت نداشته باشن در منزل شما، به شرط که شما هم حق پدرتون رو رها کنید در منزل ایشون. درسته؟ ببینم چه حقی است. البته درسته. خب حالا که ایشون فوت کردن میگه که ما هنوز تنازل ندادیم. خب پس اگه ایشون هم معلومه که ایشون تنازل داده باشن که دیگه. درسته؟ چون اینجا با هم بوده، شرط بوده که این کار بکنید ما این کار میکنیم. درسته؟ ایشون کردن، تنازل دادن دیگه، نمیشه که گفت که شما تنازل ندادید. که اگر تنازلی هست و صحت داشته باشه، حتما همچنان که ایشون اینجا حق ندارن شما هم اونجا حق ندارین. درسته؟ پس المسلمون شروط هم دیگه تو نیست که اینجا به نفعتون هست، قبول هست، اما اونجا که به ضررتون دیگه نه، شما هنوز کارتون انجام ندادین. بله. مسئله دوم این که مسئله سوم بگیم که گفتیم به غض نظر از صحت و سقم این مسئله، ببینید شما اینکه مادر بزرگتون با شما شریک هست، این طبعا بدون شک پسرش فوت کرده، یک ششم مال پسرش مال خودشه، این حقی است که شریعت بهش داده. حالا ببینم حق شما در منزل مادر بزرگتون، حق پدرتون، این از کجا اومده؟ اگر پدرتون با پولش براش خریده یا قسمتی از اون اموال خریده، اون مالش بوده، مال پدرتون بوده، خب این درسته. خب مال پدرتونه دیگه، درسته، در حیات خودش، و الان این حق رو انتقال پیدا کرده به شما که میراث برش هستین. درسته؟ این کاملا درسته. اما اگر که ادعاتون اینه که همچنان که مادر بزرگتون از پسرش ارث میبره، پس پسرش که پدر شما باشه بازم ارثی داره از مادرش که مادر بزرگ شما باشه، این دیگه نه، این اشتباست. اینجا اشتباست. میدونی چرا؟ زیرا که پدر شما قبل از مادر بزرگتون فوت کرده، پس ارثی بهش نمیرسه، ارثی نداره که شما بخواهید حالا در مقابل تنازل مادر بزرگتون، درسته، شما هم از حق پدرتون بگذرید. شما پدرتون اصلا حقی نداره اونجا که بخواید ازش بگذرید. درسته؟ چون پدر شما پیشمرگ مادرش بوده، اون کسی که پیشمرگ بوده که دیگه بعد از خودش ارث نمیبره. درسته؟ اگر خریده باشه، پول داده باشه، یا در حیات خودش مادرش بهش داده بنا به خدماتی که داده، بالاخره توصیه کرده، وصیت کرده، هر چیزی هست، درسته، سند داده بهش، مال خودشه، حالا این درسته، شما تبادل کردید و این عمل هم درسته. درسته؟ اما اگر حق میراث میخواید مطالبه کنید، نه، شما حق ندارین. حال اگر افرادی باشه، یک سوال میاد که به هر حال قسمت آخر جوابش دادیم، باز اینه که اگر افرادی با هم باشن، حالا همچنین این بچه‌های اینها، فکر کنید که عمو باشون باشه یا پدر بزرگ، عمو که نمیتونه چون پسر برادر دارن این خواهرانمون، اگر حالا پدر بزرگشون و پدرشون باشه، میخوان تبادل کنن مثل که با مادرشون کردن، شریک نباشه، میخوان که مال خودشون باشه، یا گروهی به هر حال ورثه‌ای میخوان که فردی رو از میراثبران چی از خودشون جدا کنن، آیا میتونن تبادلی انجام بدن یا نه؟ بله میتونن. این ملک خودش هست، طرف میتونه ببخشه، میتونه بفروشه، میتونه به هر حال هدیه کنه، هر کاری رو میتونه چیکار کنه، انجام بده و صحیح هست و مانعی براش ایجاد نمیکنه و صحیح هست. خب بله. یک سوالی است که اگر کسی در این بیماری کرونا فوت کنه، آیا شهید محسوب می شود یا نه؟ از مسلمین. بله. در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله می فرماید، میگه شهدای امت به هر حال چند گروه هستند. گروهی
مطعون هستن و مبطون و الغریق و صاحب الحد و شهید فی سبیل الله. در جای دیگر در حدیث دیگری هست که معنی این حدیث این که اونایی که شهید هستن یا اجر شهید میبرن اینها 5 گروه هستن. افرادی که به هر حال با بیماری طاعون از بین میرن، یا اینکه افرادی که بیماری های حالا داخلی احشایی براشون پیش میاد، و همچنین کسی که غرق میشه، کسی که حالا زیر خونه زیر آواره میمونه، و همچنین کسی که در فوت کنه. در احادیث دیگری هست که تعدادشون اضافه تر از این هست. اون کسی که در آتش سوزی فوت کنه، اون کسی که خانمی که در حالت نفاس فوت کنه، همه اینها میگه که چیه؟ اجر شهادت هست درش. پس امید هست که افرادی که به هر حال در این بیماری فوت کنند چیه؟ حکم شهادت داشته باشند. در عمل ما نمیتونیم برای اونها همون اعمالی که برای یک شهید انجام میدیم براشون انجام میدیم، نه، اینها در ثواب، در اجر شهدا براشون نوشته خواهد شد. این که ما بگیم که حالا دیگه اینها به عنوان مثال غسل نمیخوان، اینها دیگه در همون لباس مثلا دفن بشن و مسائل دیگه که ما نسبت به شهید انجام میدیم، چنین چیزی نیست. بلکه معذرت میخوام، اون اجر و اون ثوابی که خداوند در نظر گرفته برای شهدای امت، برای این افراد، برای این گروه چیه؟ نوشته میشه. امیدوارم که اون افرادی که از دستورات تبعیت میکنن و سعی میکنن که باعث شیوع این بیماری در جامعه اسلامی نشن، دیگران رو مبتلا نکنند و حرص بر این داشته باشن که خودشون و دیگران و فرزندانشون رو چیکار حفظ کنن از این دوری، امیدوارم اینا هم اجر شهادت براشون نوشته بشه، براشون در نظر گرفته باشه. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا دستور داده که در شهری که طاعون و وبا و هست، ویروس هایی که به هر حال قاتل هست وجود داره، انسان وارد نشه و همچنین اگر در اون شهر وجود داشته باشه بیرون نره. درسته؟ این همون قانونی است که امروزه به هر حال داره نهادینه میشه و دستور دادن میدن که افرادهایی که بیمار هستن، افرادهایی که در سالم هستن از خونه بیرون نرن. و این رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کرده در اون زمان. و اون چیزی که ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم در این امر دال بر علم روانشناسی و دانایی رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. طبعا که ما داریم یاد میگیریم از این امر، طبعا میبایست استنباط خوب داشته باشیم از این اعمال، از این اقوال رسول الله صلی الله علیه و سلم. این که ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی از عواملی که انسان باعث میشه متأثر بشه و قابلیت اینو پیدا کنه که بیماری براش پیش بیاد، همون ترس و واهمه و خوف هست. درسته؟ چنانچه علمای نفس، علمای روانشناسی این رو بیان میکنن، رعب و وحشت و ترس اینها یکی از عواملی است که انسان این بیماری رو جذب میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم با این بیان، یعنی که حکم شهادت رو داره بیان میکنه، در اصل میخواد انسان با خوشحالی بمونه و نه اینکه بخواد استقبال کنه از این بیماری، اما رعب و وحشت و ترس و هراسی نداشته باشه از این بیماری که براش پیش میاد، بلکه احتساب کنه نزد خداوند عزوجل از اون اجری که براش چیه در نظر گرفته و شریعت براش داده. رسول الله صلی الله علیه و سلم با این بیان در اصل از مؤمن این ترس و وحشت و خوف رو دور کرده تا اینکه قابلیت پذیرش این بیماری نداشته باشه. صلوات ربی و سلام علیه، صلوات ربی و سلام علیه و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. بله، امیدوارم که هر کسی در اثر این بیماری فوت کنه از مسلمانان، انشاءالله خداوند اجر و ثواب شهدا را براش قید کنه و براش بنویسه. بله. سوال بعدی که برادری فرمودن اگر فردی نماز خونده باشه و سپس جماعت دیگری برپا بشه، آیا ایشون میتونه با اون گروه همون نمازی که خونده نماز بخونه یا نه؟ جمهور علما و فقها بر اینن که میتونه. ایشون رسول الله صلی الله علیه و در مسجد نماز خونده بودن، یک فرد به هر حال
مسبوق وارد مسجد میشه یک فردی. رسول الله میفرماید که کسی هست که به هر حال صدقه کنه، باش همکاری کنه، یعنی کسی که نماز جماعتی باش بخونه، یعنی نماز دومش براش صدقه حساب میشه، برای این فرد درسته تطوع حساب میشه. این دلالت بر این داره که چیکار کنه، اعاده کردن نماز درست هست و مانع ایجاد نداره تا زمانی که اعتقاد نداشته باشه که حالا این هم فرض هست یا این که فرض میبایستی اعاده کنه، یا این که داره وسوسه باشه، وساوس براش پیش بیاد که حالا شاید نماز اولم درست نباشه این نماز بخونه. برای این درست نیست، برای این فرد درست نیست. اما کسی که اعادت نداره، حالا پیش اومده نماز خونده، به تنهایی نماز بالاخره خونده بودن، به تنهایی نماز خونده، بعد دید که جماعتی برپا شده، خب میتونه نماز جماعت بخونه. حضرت معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه نماز میخونده با رسول الله صلی الله علیه و سلم، بعد وقتی که به هر حال برمیگشته به حالا محله خودشون، اونجا هم که مردم منتظر بودن نماز نخونده بودن، نماز شب براشون جماعت میخونده و رسول الله بهشون اجازه دادن که این کارو بکنه. باز این دلالت بر این داره که چیه، جایز هست. بعضی از فقها یا بعضی افرادها که نهی میکنن برای اعاده نماز جماعت در یک مسجد، این نسبت به مسائل دیگری است که ببینید احتمال اختلاف هست که شاید یک نوع خلاف پیش بیاد، یا اینکه افرادهایی فکر کنن برای پشت سر این امام درست نیست نماز خوندن. به عنوان مثال حالا میخوان نماز دوم، گروه دومی تشکیل بدن برای نماز خوندنشون. رسول الله صلی الله علیه و سلم با نهی از این مسائل رو چیکار کرده؟ جلوگیری کرده که اینکه با هم دیگه تا اینکه در امت شقاق پیدا نشه، خلاف پیدا نشه، ارتباطات از همدیگه به هر حال به بدی کشیده نشه. این مسائل هست که نه شده. پس هر جمعی اگر قرار شده باعث تنافر و اختلاف باشه طبعا ممنوع هست، درسته؟ اما اگر چنین چیزی در پس نداشته باشه مانعی نداره. ظاهرا این آخرین سوال ما بود در این برنامه و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.